سلام دوستان، اومدیم با یه آموزش جذاب دیگه، یه آموزش مناسب فصل. همش بیاین تو کامنت ها بر من میذارین که استاد آموزش مناسب فصل بذار. اومدیم با یه آموزش دیگه مناسب فصل پاییز. یه سویش شلوار که به لطف این آموزش ها باعث شد که من این پارچه هایی که 2-3 سال بود گرفته بودم و توی کشو مونده بود کم کم دوخته بشه. این اون پارچه زرشکیه که بهتون نشون دادم، ستی پاییزش رو آموزش دادم. 2 سال بود که گرفته بودم و گذاشته بودم توی کشو مونده بود. این سویشر شلوار 2 تا حسن داره. اول این یقشه، من همیشه زیر هودی و سویشرت و چیزای کلاهدار دوست دارم یه چیزی دور گردنم باشه، چون گردنم خیلی زود یخ میکنه. این یقه رو اینجا دادیم که به کمک این یقه دیگه نخواهیم شالی چیزی داره گردنمون ببندیم و گردن گرم نگه داره. دوم، استفاده از کشباف تو قسمت کمرشه. هم باعث میشه که شکم پهلوتون گرم بمونه، مثل هودیای دیگه قشنگ باد نره داخل دل کمر آدم تو این سرما یخ کنه، هم به خاطر نوع کشبافی که اینجا خورده و جذبه باعث میشه که شکم پهلوتون از اونی که هست خیلی باریکتر و قشنگتر به نظر بیاد. آموزشش خیلی راحته، در عرض 20 دقیقه فکر کنم میتونی ببرین و بدوزینش. آموزش شلوارش دیگه نذاشتم چون چند تا الان شلوار بدون الگو آموزش گذاشتم. اگر ندیدین لینکش رو تو کپشن میذارم. بچه هر آموزشی که میذارم حتما کپشنش رو چک کنید، چون ممکنه یه لینکی مربوط به این آموزش تو کپشن گذاشته باشم. مثل الان که میخوام لینک آموزش این شلوارای بدون الگوی راحت رو توی کپشن براتون بذارم. امیدوارم آموزش رو دوست داشته باشین. میزان پارچهش 2 متر. پارچه من تریکو میله‌ایه، ولی شما با هر تریکوی دیگه میتونید بدوزید. کشباف هم که به اندازه تقریبا 70 سانتی کشباف بگیرید کافیه. سعی کنید کشبافش از این کشبافای جنس خوب بگیرید که این قسمت کاملا کشیده بشه و جذب باشه و شل نشه به مرور زمان. و بعد اینکه خیلی راحته و شما از هر نوع تریکویی که بخواید میتونید استفاده بکنید. من 2 متر پارچه استفاده کردم، با 70 سانت کشباف کافی بوده، به این گشادی بهم داده. امیدوارم که آموزش رو ببینین، لذتش رو ببرین. همین اول لایک و کامنت یادتون نره تا به من انرژی بدین. بریم ادامه آموزش رو هم ببینیم. خب بچه، برای برش پارچه این سویشرت ببینید پارچه من دوباره خطاش چون توی عرضه، این قسمت الان ترکی پارچه منه. ببینید برعکس تا کردم، یعنی الان ترکی رو آوردم گذاشتم رو ترکی، به جای اینکه اینوری بندازم الگومو در راستای ترکی، برعکس دارم کار میکنم، یعنی به این سمت میندازم. الان عرضی که تا کردم تقریبا 34-5 سانت، یعنی 34-5 سانت رو تا کردم. اینور 2 تا لایه بسته دارم، اینور 4 تا لایه باز دارم، اینجا هم همینطور بسته است. خب از همین بالای کار اول یه خط صاف میکشم که قسمت ترکی کارم بره. خب از همین خط صافی که کشیدم به اندازه 3 سانت میام پایین برای الگوی پشتم بچه‌ها و 8 سانت میام داخل و خطش رو میکشم به این شکل، گردی گردن پشتم رو میکشم. چون میخوام سرشونه افتاده رسم بکنم، ببینید حالت عادی وقتی شما میخواین سرشونه عادی رسم بکنیم میایین توی 12 سانت، مثلا 10 سانت 12 سانت 2 تا 3 سانت میایید پایین. خب و خطتون رو وصل میکنید به سرشونتون، درسته، به بیخ گردنتون. حالا من همون رو به اندازه از بیخ گردنم، به اندازه‌ای که میخوام سرشونم افتاده باشه، مثلا الان من میخوام 25 سانت باشه. خب الان 25 سانت رو به اندازه 2 سانت میام پایین. چرا 2 سانت اومدم؟ 3 سانت میام پایین و اینو وصل میکنم به بیخ گردنم. یه مقدار از سرشونه عادیم بالاتری، یعنی اگر شما تو 12 سانت نگاه کنی به جای 3 سانت 2 سانته. چرا؟ چون سرشونه افتاده یه مقدار باید به سمت بالا باشه. بعد قد کارم رو در نظر میگیرم، چون میخوام یه تیکه دوباره پایین کارم اضافه بکنم. قد کارم رو الان بچه اینجا من 40 میگیرم و این خط رو هم به اندازه همون 30 سانت میکشم. یادتون باشه این الان برای تا سایز 2X هم جواب میده، چون الان ببینید این 30 سانت 2 برابرش میشه 60 سانت، 4 برابرش میشه 120 سانت، یعنی دور سینه‌تون تا 120 هم باشه جواب میده. بعد این رو ببینید به این حالت یک کمی هلال، ببینید صاف نمیام بالا، ببینید یه ذره
چون سرشونم افتاده است یه کوچولو به این حالت هلالش کردم. دیدین؟ به همین سادگی. بعد این تیکه کار رو آستین اضافه میکنم. این اول برش میدم. تیکه پشت بچه میذارم کنار، یه لاشو میذارم کنار. برای تیکه جلو هم باید جلوی کارم باز باشه چون میخوام زیپ بدم جلوی سویشرتمو، پس جلوی کار رو باز میکنم. هم یه مقدارم باید بیام پایین تر دیگه، یقه باید بازتر بشه. به اندازه 4 سانت هم میام پایین تر و این 4 رو ببینید به این حالت به این وصلش میکنم. این شد برای قسمت جلوی من، هم بازش کردم هم اینم که پشتمه. خب بچه برای کلاه کار ما احتیاج داریم که با متر دور یقه کار رو بگیریم. ببینید همون یقه‌ای که برش زده بودیم با یه متر ایستاده، هم دور یقه جلو هم دور یقه پشت. ببینید اینجوری با متر ایستاده دور یقه جلو و دور یقه پشت رو اندازه میگیرید. هر چقدر که شد نصف میکنید، یعنی کل دور یقه رو، یا میتونید نصف یقه پشت و یه دونه از یقه جلو در نظر میگیریم. مال من الان شده 24 سانت. خب 2 سانت هم بهش اضافه میکنم میشه 26 سانت. الان من احتیاج دارم به 4 لا. ببینید الان 4 لای این سمتش 2 لایه بسته است، این سمتش 4 لایه بازه. من 26 سانت در قد کلاتونم دیگه 40 اوکیه. حالا یه ذره کمترم باشه اشکال نداره. پس یه مستطیل میخوام دور یقم، نصف دور کل یقم به اضافه 2 سانت، این برم که قد کلام. خب این 26 سانت رو از این انتهای کار بچه ها به اندازه 2 سانت میام داخل. خب به اندازه 5 سانت هم میام بالا. خب میشه اینجا. این رو تقریبا اگر مثلا دور یقه جلوتون نصفش 10 سانته، به این قسمت 10 سانت باید هلالش کنید به این حالت. پس اینو میام درست هلالش میکنم بچه. ببینید این قسمت کارم الان پشته، به پشت میخواد بس بشه، اینجا جلو. پس هر چقدر که یقه جلوم بود، مثلا یقه جلوی من 14 سانت بود، ببینید این 14 رو در نظر میگیرم مثلا اینجا و این 5 سانت رو میام به این 14 سانت وصل میکنم به این شکل. خب 2 سانت هم که میام داخل. خب باید کم بشه 2 سانت ازش. از اینجا از این قسمت بالای کار به اندازه 10 سانت میام تو. خب و این 2 سانتی که داخل شدم رو به این 10 سانت وصل میکنم. یه بار دیگه میگم ببینین کلش هست دور یقم به اضافه 2 سانت. 5 سانت اومدم بالا، از اینجا هم به اندازه نصف یقه جلو که 14 سانت بود مال من اومدم داخل. اینو به این هلال کردم چون این قسمت به پشت وصل میشه، این قسمت به جلو. از اینجا 2 سانت اومدم داخل، از این بالا 10 سانت اومدم پایین، اینو به این وصل کردم. 10 سانت هم میام داخل و این هلال این قسمت سر رو ببینیم به این شکل وصل میکنم. درست؟ و برش میزنم کار رو. اینجا بهتره که یه 1 سانت و نیم هم خارج بشیم، ولی الان چون ما دیگه نمیخوایم کلامون از این کوچیک‌تر بشه و کل پارچمون هم همینه، یعنی بهتره این لبه کارم یه 1 سانت و نیم بیاید داخل و به اینجا صفرش بکنیم. اینم از الگوی کلا. 4 لا باید باشه بچه‌ها. خیلی خوب. اینم از کلامون. فقط آستینمون بچه ها
قسمت آستینمون سر کار بالاخره یه مچی میخوره دیگه. من هر چی که مونده باشه برای آستین بعد استفاده بکنم. خب بچه برای آستین کار هم ببینین من قد قسمتی که قرار آستین اضافه بشه رو گرفتم تقریبا 32 و عرضش هم میگیرم 25. ببینین بالاشو 25 میگیرم، خب اما پایینشو دیگه 25 نمیگیرم چون دیگه خیلی دم مچم باید وقت چین بخوره. تقریبا میگیرمش مثلا پایینشو 15. خب به این حالت اینم برای آستینمون. این قسمت های کارم باز میکنم. این هم 2 تا آستینمون که باید حتما لبه کار بچه مچ بخوره، یعنی کشباف بخوره. این برای آستینه. خب برای شروع به دوخت کار بچه ها اول از کلاه شروع میکنم. ببینید کلاه من 4 تا تیکه است دیگه. 2 تا تیکش رو میذارم کنار که حالت آستری داره برای داخل کلاه، 2 تا تیکه برای روی کلاه. حالا نگاه کنی من میخوام خب کلاه دیگه، این قسمت کلاه باید یه فضایی ایجاد بکنم که اون بند هودی هست دور سر ازش بتونم رد بکنم و بعد مثلا حالا یه مقدار سرشو جمع بکنم باز بکنم، هر کاری که میخوایم بکنین کلاه رو اندازه سرتون کنین. 2 تا از این تیکه های کلاه رو برمی‌دارین. اگر چرخ سینگر یا جادوگمه دارین از پایین کار یعنی از لبه کار به اندازه 5 سانتی میایید بالا و اینجا یه دونه جادوگمه میزنید، جادوگمه خالی فعلا وقتی که هنوز به آستر وصلش نکردید. اینجا یه جادوگمه، اینجا هم یه جادوگمه میزنید. از پایین 5 سانتی میایید بالا، از خط بیرونی به اندازه 2 سانت، چون 1 سانت زاپاس دوخته که دور تا دور کار بسته میشه، 1 سانت دوم هم در نظر میگیرید که میایید داخل و این قسمت کار یه جادوگمه میزنید. حالا فرض کنیم که نه شما اصلا چرختون چرخ جادوگمه نیست، جادوگمه نداره که بزنه. خب حالا چجوری این فضا رو ایجاد بکنیم؟ ببینیم اگه چرختون چرخ جادوگمه نیست، این الان کلاهه، این گردی کلاه که میفته پشت سر، اینجا هم لبه کلاهه که میفته جلوی سر. از لبه کلاه قسمت پایین که به یقه میخواد وصل بشه بچه‌ها به اندازه 2 سانت داخل، به اندازه 5 سانت میایید بیرون. خب و یه دایره کوچیک میکشیم. بزنین پشت کار دیگه. این دایره کوچیک چیکار میکنه؟ این دایره کوچیک که الان دارم میکشمش، پس به اندازه 5 سانت میام بالا، به اندازه 2 سانت هم میام بیرون. این 5 سانت، اینم 2 سانت. اینجا درست یه دونه دایره کوچیک میکشم که الان خودکار من الحمدلله نمیکشه. اجازه بدین. خب برای این کار بچه ها وقتی که جادوگمه زن نداریم و نمیتونید جادوگمه بزنیم، من 2 تا ببینیم مربع به قطر به اندازه زلای مثلا 4-5 سانت بریدم، وسطش رو میبینین یه دایره کشیدم. دایره‌تون باید اونقدری باشه که بند هودی راحت ازش رد بشه. خب این رو روش کشیدم و این قسمت روی کلاه منه. خب اینجا لبه جلوشه، اینجا گردی بالای سرشه. اینو میام به همون فاصله‌ای که بهتون گفتم، یعنی 5 سانت از پایین، 2 سانت هم از بالا. اینو قشنگ میذارم اینجا به روی کار و سنجاق میزنم دور تا دور اون دایره رو میدوزم. هم میتونید با دست بدوزید اگه احساس میکنید با چرخ براتون سخته، هم با چرخ فرقی نمیکنه. این قراره برگرده و یه فضایی برای من ایجاد بکنه که من بتونم بند کلاه هودیم رو از اینجا رد بکنم. هر 2 سمت کلاه رو هم میدوزید. ببینید اینم سمت دیگه کلاه. روشو لایی هم دادم بچه ها. لایی بدید که کارتون ضخیم‌تر بشه. وقتی که دارید میدوزید و برمیگردونید یه کار محکم و خوبی بهتون بده. اینم از این. ببینید در 1 سطح باشن دایره هاتون. فاصلش رو از پایین اندازه بزنید. یه ذره باید بره پایین تر. خب ببینید الان اینجا روی پارچه من، روی کلامه و این تیکه رو آوردم گذاشتم رو به رو. دور تا دورش رو میرم دوخت میزنم، میام بهتون میگم چیکار کنید.
خب ببینیم بچه ها، من بردم. حتما دوختتون خیلی ریز باشه، چون دایره خیلی کوچیکیه. دوخت درشت باعث میشه خب خیلی سریع برسیم به اون ور دایره و با یه قیچی دوختتون کاملا از بین میره. بعد اینجوری تاش میکنم و با یه نوک قیچی تیز، ببینید اول یه نقطه باز میکنم و بعد تا جایی که میشه توی این دایره رو بچه ها خالی میکنم. اگر تا جایی که میتونید خالی کنید، خب دایرهتون بهتر برمیگرده و گردتر و قشنگتر میشه. ببینید از هر دو سمت پارچه اضافه شد. این برای کسایی خوبه که بچه جادوگمه ندارن. البته کار قشنگتری از جادوگمه بهتون میده ها. ببینید اینجوری کامل خالیش کردم. برای برگردوندنش هم کافیه یکی از گوشه ها رو، گوشه های کار رو ببینیم به این حالت از این دایره رد کنید. بقیه کار به راحتی برمیگرده میاد بیرون. خب بعد به این شکل میبرید، یه اتو هم بهش میزنید. ببینید این شکلی شد. خب اتو که بزنید این شکلی قشنگ ثابت صاف میشه. دور تا دور اینم میتونید با قیچی دالبر قشنگ برش بزنید، یا قیچی دالبر هم نداشتید مهم نیست، چون این خودش میره داخل اون قسمت دیگه کلاه که کاور میخواد بیاد بشه روش و اصلا دیگه دیده هم نمیشه. خب میتونید حتی دور تا دور اینم یه دوخت بزنید، ولی من میگم دیگه احتیاجی نداره، همینجوری که بمونم کافیه. خب به این ترتیب یه فضا ایجاد کردید برای رد کردن بند هودیتون. ببینید چقدر تمیز و خیلی هم عالی. بعد میریم دو سمته، بذارید اینم اتو بزنم این یکی سمتشم. بعد دوباره میرم دور تا دور لبه کلاهم رو اول میدوزم، اون قسمت آسترش رو هم همینطور، قسمت پشت سر لبه کلاه رو میدوزم و دو تا کلاه رو میارم رو هم دیگه سوار میکنم به عنوان آستری. پس اول چیکار میکنم؟ اول این دور تا دور این قسمت کلاه رو میدوزم. این بچه ها قسمت آستر، اینم قسمت روی کار، هر دو رو دوختم. حالا از لبه کلاه ببینیم به این حالت، قسمتی که میاد جلوی سر میارم میذارم درزا رو روی هم دیگه، درز وسط سرم میذارم رو هم دیگه و حالا لبه کلاه رو از این سمت تا این سمت میدوزم که کلاه هم کاور بشه برای وقتی که قراره به یقه وصل کنم. دیگه کلاه رو میذارید کنار و میریم سراغ ما بقیه کار. خب ببینید بچه ها، من لبه کلاه رو به لبه آسترم دوختم. خب حالا دور تا دور این قسمتی که هلالیه رو حتما چرت بدید که راحت برگرده کارتون. خب من الان فقط جادوگمه زدم یا همین فضا برای بیرون اومدن بندش درست کردم، محفظه‌ای برای خود رد شدن بند کلاه یا بند هودی درست نکردم که. اول اینجا رو ببرید یه اتو بزنید صاف بشه، بیایید تا بهتون بگم. خب بچه ببینید چیکار کردم. درست از بغل این محفظه‌ای که درست کرده بودم یه دوخت دور تا دور لبه کلاه رو زدم که یه غلافی بشه که من بتونم حالا دیگه بندم رو از داخلش رد کنم. این بندای هودی هم که توی همه خرازی ها دارن، یه دونه رنگ کارتون میگیریم و قشنگ ببینید به این شکل از داخل این محفظه رد میکنیم. ببینید من الان کلاهم آماده است، بندشم رد کردم، پایینشم بردم سردوز زدم. نگاه کنیم بچه ها، رنگ سردوزم و نخش رو رنگ پارچه انتخاب کردم. الان چون دیگه قرقره های کوچیک سردوز اومده و قیمتش هم خیلی زیاد نیست، میتونید برای کاری مثل هودی یا درس اینا که میزنید از رخ سردوز همرنگ کارتون استفاده کنید. 3 تا دونش رو بگیریم برای 3 4 تا 5 تا لباستون جواب میده، ولی در عوضش کارای این شکلی از داخل انقدر تمیز و قشنگ میشه که این کارای آماده بیرون میشه. حالا این کلا رو میذارم کنار، میرم سراغ قسمت های بالاتنه، یعنی قسمت جلو و قسمت پشت. اولین کاری که میکنم سرشونه های قسمت جلو و پشت رو بچه ها میرم به هم دیگه دوخت میزنم. سرشونه جلو و سرشونه پشت دوخت میزنم و میام. خب بچه ها، چون آستینمون افتاده است و جای آستینمون مشخص نیست کاملا، یعنی این حلقه ندارم که من طبق حلقه انجام بدم، وقتی درز سرشونه رو دوختید به این حالت باز میکنم درز رو. اینجا الان سرشونه افتاده منه، اینجا هم که قراره حلقه من باشه
و بعد میام آستینم رو وسطش رو پیدا میکنم. ببینید الان آستین منه که با هم برش زدیم، یک سمتش که بزرگتر بود، یک سمتش که کوچکتر بود، دم مچ بود. اون سمتش که بزرگتره تا میزنم وسطش رو مشخص میکنم با سنجاق به این حالت. خب وسطش رو که مشخص کردین، هم میتونید بیارید بذارید روی سرشونه، خب و به این سمت و به این سمت دوخت بزنید و بعد درز پهلو رو بدوزید. هم میتونید به اندازه 2 سانت یا 1 سانتی تا 2 سانت برید به سمت قسمت پشت، یعنی وسط آستین رو یه ذره ببرید به سمت پشت، چون معمولا حلقه پشتمون یه ذره بلندتره. این کار رو هم میتونید بکنید. باز اگر نکنید هم مشکلی پیش نمیاد، هر دوش درسته. هم میتونید وسط بذارید، هم یه ذره ببرید به سمت پشت. بعد این درز رو میدوزیم و بعد میریم درز پهلو رو میدوزیم، بعد میریم سراغ جلوی کار. خب بچه من آستین رو دوختم، حالا میخوام درز زیر آستین رو بدوزم. ببینیم این الان آستین، اینم درز زیر آستین. باید از اینجا دوخت بزنم بیام و به این قسمت برم. ببینید وقتی میخوام دوخت بزنم به اینجا که میرسم، ناخودآگاه اگر از سمت پایین بدوزید بیاید بالا، یعنی اینو صاف بکنید بدوزید بیاید بالا، اینجا یه حالت بد وای میسته، یعنی کشیدگی ایجاد میشه. حتما باید این قسمت کارتون چرت بخوره بچه، یعنی این قسمتی که زیر آستینه، ببینید به این حالت از هر دو سمت باید چرتش بدی. خب که وقتی دارم اینو میدوزم به این حالت، ببینید به این شکل بشه، یعنی از اینجا بیام و بعد به اینجا رسیدم ادامهش رو به این سمت بدوزم، یعنی از سمت آستین میدوزید میاید به اینجا که رسیدین، چون چرت خورده دیگه کشیدگی ایجاد نمیشه. بعد به سمت پایین دوخت میزنم میرم تا انتهای کار. خب بچه یادتونه وقتی قد لباس رو میبردیم قد لباس کوتاه بود، قرار بود که پایینش کش باف بدیم. خب الان گشادی پایین لباس من تقریبا 110. خب من میخوام به این 110 کش بافی به اندازه تقریبا 70 سانت تا 75 سانت بدم، یعنی به اندازه اینقدر میخوام جمعش بکنم کار رو. میام یه کش بافی که دارم که اون رنگی که میخواستم و کم داشت فروشنده، یعنی این رنگ کار منو کم داشت. اگه به 1 متر میگرفتم کارم خیلی بهتر میکرد، نداشت. 75 میبرم. ببینید 75 کارم باشه، حتی میتونه یک کم هم بیشتر از 75 هم باشه، چون اگه بخوام مچم از اینجا در بیارم میتونه یه ذره بیشتر باشه. من برای خودم بیشتر از 75 مثلا 78 79 گرفتم. اینجوری هم قدش چقدره؟ خیلی مقدار سرکجی داره، به اندازه 21 22 اوکیه. میگیرم و به پایین کارم میخوام اضافه بکنم. میبینی یه ذره سرکجی داره. اینو میبرم و میارم با کشش به پایین کارم وصلش میکنم، یعنی اون 110 پایین کار رو میخوام در نهایت بکنم 75. چون یه مقدارم خب میره بچه برای قسمت زیپ دیگه. زیپ میخواد یک سره هم به این دوخته بشه هم به قسمت بالای کار. اینو قسمت یقه باید زیپ یک سره باشه. خیلی خوب، پس الان قدش تقریبا 21، اینجوریش هم 75. میارم به قسمت پایین کارم وصلش میکنم، وسطش رو به وسط این میذارم، وسط کارم رو مشخص میکنم، وسط این کشبافم مشخص میکنم به این شکل، وسطش رو میذارم به وسط این و با کشش این رو به این وصل میکنم. خب بچه برای قسمت مچ کارم، سر مچش هم باز کشباف میخوایم. ببینید من الان یک کشباف بریدم اینجا به بلندی تقریبا 23-4 سانت و اینجوریش هم تقریبا 19 سانته. اول میام دو سمت کار رو میذارم رو هم دیگه، لبش رو میدوزم و بعد از اینکه لبه کار رو دوختم کار رو برمیگردونم. ببینید مچ دیگه به این شکل، 2 تا درزش رو میذارم روی هم دیگه، میارم درز کشبافم رو با درز زیر آستینم مماس میکنم اینجا. ببینید الان این درز زیر آستین منه، اینم درز کشبافمه.
اینجوری آستین رو از رو میذارم روی کشباف میکشم، این دوتا درز و یه سنجاق بهش میزنم فیکس بشه و بعد میبرم زیر چرخ. همینجور که دارم کشبافم رو میکشم کار رو میدوزم، یعنی چون الان خیلی هم گشادی لبه آستینم زیاد نیست، یعنی کشباف رو میکشم با دست و بعد این تیکه آستینم رو میذارم دور تا دورش رو دوخت میزنم. به این ترتیب کشباف مچ آستینم هم به مچش دوخته میشه و آماده میشه. خب بچه ها ببینیم ما هم یقه داریم که از کشباف تو قسمت دوره گردنمون قرار بگیره، هم کلاه. خب کلاه بیرونه، یقه داخلشه، پس در نتیجه اول باید کلاه وصل بشه، بعدن یقه باید وصل بشه. خب یقه رو فعلا میذارم کنار، میام سراغ کلاه. هم قراره که این قسمت کار من زیپ وصل بشه، پس به اندازه جایی که قراره زیپ وصل بشه من تا میزنم. به اندازه فکر کنید 1-2 سانت اولش رو تا میزنم چون زیپ میخواد بیاد اینجا وصل بشه. پس اون قسمتی که قراره زیپ وصل بشه دیگه لازم نیست که کلاه قرار بگیره. بعد ببینیم به اندازه 1 سانت بعدش، خب چون نمیخوام که دوباره این کلاه بیاد داخل زیپ، به اندازه 1 سانت بعدش شروع میکنم کلاه هم رو گذاشتن و وصل کردن تا این سمت کار. همینجوری هم که بذارید وسط کلاه رو به وسط لباستون همینطور میشه، چون یه مقدار زاپاس الان برای چیز داره دیگه، برای زیپ داره. ببینید وسط یقم رو مشخص میکنم، به وسط کلاه هم میذارم به این شکل و کلاه هم رو شروع میکنم دوخت زدن به لبه کار تا جایی که ببینید تقریبا هم همینطور میشه. میبینید تقریبا 1-2 سانت از لبه کار عقب‌تره. اول کلاه رو میدوزید. خب بچه ببینید کلاه رو دوختم تقریبا 2-3 سانت از اول کار، 2-3 سانت از آخر کار. میبینید خالیه. کلاه رو لبش رو گذاشتم به لبه کار دوختم. یادتون باشه این قسمتی که مال بند هودیه باید بیرون از کار باشه. خب حالا نوبت یقه است. برای یقه ببینیم به اندازه دور گردنتون، الان من برای خودم 2-3 سانت این سمت برای زیپ 2-3 سانتی و در نظر گرفتم. دور گردن من تقریبا 40، این تقریبا 35 سانت میمونه، یعنی یه مقدار میخوام موقع وصل کردن به این کشیده بشه. و الان بچه دور این یقه به طول عرضش تقریبا 18 سانته، اینجوریش 18 سانته، این قسمتش هم 37-8 سانته. خب اینو تا میکنم به این حالت از لبه کارم. الان نگاه کنین کلاه میمونه داخل، اینجا کلاهه، اونورم که میذارمش لبه کار، چون زیپ بچه تا بالای یقه میخواد بیاد. خب میذارمش لبه کار رو میکشم کشبافو و میارم تا این سمت کار وصلش میکنم. این لبه کار رو به لبه یقه دلا ها، یقه دلا، پایینم که به لبه کار. خب بچه ها من الان یقه رو دوختم، کلاه رو دوختم. ببینیم برای همین میگم اگه نخ سردوزتون هم رنگ کارتون باشه دیگه کارتون از داخل خیلی تمیزتر میشه، احتیاج دیگه به نواردوزی هم نخواهید داشت. الان نخ سردوز من چون رنگ کارمه میبینی اصلا دیگه کارم از داخل خیلی تمیزه و احتیاجی نیست که نواردوزی کنم. حالا شاید براتون سوال پیش بیاد که چرا این یقه رو اول ندوختیم بعد برگرد، چون کشبافه و من میخوام اینو بکشم. اگر یقه بود یعنی از جنس مثلا تریکو بود یا از یه جنسی بود که میشد راحت برش گردوند، اول میدوختم زیپمو وصل میکردم بعد برش میگردوندم روی کارم، ولی چون کشبافه مجبورم دلا وصلش کنم. الان تنها چیزی که مونده بچه‌ها زیپ کار منه. کارم تموم شده، میبینید سردوزاشم زدم از داخل، هر درزی رو دوختم سردوزشم زدم، دیگه صبر نکردم که انتهای کار این کار رو انجام بدم. شما هم اینجوری خیاطی کنید، هر درزی رو میدوزین سردوزش هم همون موقع بزنید. الان فقط باید زیپمو وصل کنم. زیپتون حتما باید از این زیپای کاپشنی باشه که از پایین باز و بسته بشه، بعد بیارید بذارید کنار کار و دوخت بزنید. حالا زیپ من چون از قبل داشتم دیگه نرفتم بخرم، بلنده، مجبورم دوباره یه مقدار کوتاهش کنم. بهتونم یاد دادم چجوری زیپو کوتاه بکنید تا این بالا باید زیپ وصل بشه. در نهایت هم باید سر زیپ رو وقتی که کوتاه کردین حتما
چیزش بکنید بچه ها، کورش بکنید، یعنی حتما به کمک فندک سر زیپتون رو کور کنید، یه ذره بلندتر بگیرید و بعد به سمت داخل به این حالت برش میگردونیم که سر زیپمون هم کاملا کور بشه، چون یا میتونید از پشت نوار بدوزید به کمک اون نوار. حالا اولین کاری که میکنم زیپم رو به قد کارم یه 3-4 سانت بلندتر در نظر میگیرم و حالا زیپ رو میخوام کوتاه کنم. خب برای بچه ها دوخت زیپ حتما از پایه یک طرف استفاده کنید یا همون پایه تک شاخ استفاده بکنید. زیپ رو ببینید حواستون باشه، چون این زیپ های کاپشنی رو با یه جهت داره، نمیتونید هر کدوم هر سمتی خواستین بذارید. جهتش رو درست در نظر بگیرید و بعد از بیخ زیپ شروع کنید به دوختن به این حالت. خب سعی کنید خیلی نذارید که قسمت زیره کارتون آزاد و شل باشه. از یه طرفی اگر خیلی هم کشه حتما از نوار لقه‌گیر استفاده کنید، مثل این. یکی دو سانت نوار لقه‌گیر نداشتید، نوار لقه‌گیر از لایی که کش نمیاد هم میتونید استفاده بکنید. نذارید که کشیده بشه که زیپتون لیویر نیفته، یعنی زیپتون تاپ بر نداره. خب و زیپ رو تا بالای بالا میدوزم، ببینیم به این حالت، تا قسمت یقه هم ادامه میدم. خب زیپ رو ببینید یه بار از این سمت میدوزم، بعد اگر میخوام اینجا رو پاکدوزی میکنم، سردوز میکنم، هر کاری میکنم میخوام انجام میدم و بعد برش میگردونم. یه بارم دوخت رو میرم. حتما دوخت روش رو برید، به خاطر که اگه این دوخت رو رو نرید اینجوری لباس ممکنه هی بیاد جلو و باعث بشه که راحت باز و بسته نشه کارتون. پس حتما بعد از اینکه دوخت یک بار اولیه رفتین دوخت رو هم برید. برای اینکه قسمت بالای زیپتون رو هم بتونید بپوشونید، اول باید دندونهای اضافهش رو بکنم، زیپ قسمت بالا رو اضافهش رو ببرم، دندونهای اضافه رو بکنم، بعد زیپ رو میخوابونم به این حالت به سمت داخل و بعد دوخت روش رو میره. اول دندونهای اضافهش رو بکنم. خب بچه ها بعد از اینکه دوخت اول زیپ رو رفتید، حتما ببینید قبل از اینکه دوخت دوم رو برید زیپتون رو چک کنید، ببینید همه چیزش اوکیه. توی یک راستای انتهای زیپتون یقه توی یک راستا قرار گرفته. اگر اوکی بود وقت دوخت دوم رو برید. حالا من میرم از اینجا به بالا دونه های زیپم رو میکنم. خب بچه ببینیم به کمک دنباری که چیزی، حالا من دنباری که من قدم کوچولو این سفری هاست، یه خورده کارم سخت تره. ببینید به همین راحتی میتونید دونه های زیپتون رو میبینید میکنه. این دوتا دونه نصف کنده شد. خب بعد حتما قیچی میکنید زیپتون رو از این بالا به این حالت. لازم نیست حتما زیپی که قیچی که میخوایم بکنه قیچیش هم دالبار باشه. ببینید یه دونه دیگه فکر کنم باید بکنم از این سر. خب بعد باید اینو اینجوری ببینید، وقتی دونه نداره خیلی راحت میخوابه. اینو اینجوری میخوابونم، برش میگردونم، ببینید میخوابونم، بر میگردونم و دوخت رو میزنم. دیدین؟ ببینید حتما این قسمت اضافهش رو حتما با یه چیزی بسوزونید که اضافهش بیرون نزنه. یعنی چی میخوام؟ حالا بعد میرم برمیدارم. نگاه کنیم بعد این تیکه رو چون دونه هاشو خالی کردم خیلی راحت الان میخوابه. ببینید این ور که دندونه هاش هست نمیخوابه، ولی الان این خیلی راحت به این حالت میخوابه. روی کشبافم بعد دوباره برش میگردونم و از لبه کار دوخت رو میزنم. ببینید چقدر تمیز میشه. هم پشت کارتون خیلی تمیز میشه. اگر مثل من سردوز زده باشید و نخواهید دوباره حالا اینجا رو پاکدوزی کنید، اگر هم بخواید پاکدوزی کنید کافیه یه نوار به لبه زیپو کارتون بدین و بعد در نهایت این کار رو انجام بدید. خب بعدش دیگه کارمون تمومه و تنخورش رو بهتون نشون میدم. یادتون باشه وقتی دارید دوخت رو میزنید
حتما دونه های زیپتون رو از کار بکشید بیرون. اصلا علت این که داریم دوخته رو میزنیم همینه دیگه. میخوایم که وقتی لباس رو میخوایم بپوشیم این پارچه لباس نره توی دندونه های زیپ گیر بکنه. پس در نتیجه میگیرید میکشید لباس رو به سمت بیرون، دندونه های زیپ هم همینطور از هم جداشون میکنید، نمیذارید به هم نزدیک شن. بعد میدوزید دوخته روتون رو. البته من از روی تنبلی دیگه پایم رو عوض نکردم، ولی درستش اینه که با یه پایه این سمتی باید میدوختمش، یعنی پایه تک شاخم باید برعکس این میشه. انتهای کارم حتما دوخته کیپ بزنید. ببینید به این حالت، ببینید نمیذارم دندونه های زیپم این لباس داخلش گیر بکنه و اذیت. حتی میتونید 2 دور دوخت بزنید که نمای قشنگتری داره، از پشت هم کارتون رو فیکس ترم میکنه.